سلام، من فرنازم. سلام، من مانیم. به مینیمالشیم شو خوش اومدید. این اولین قسمت از مینیمالشیم شو. همین الان دوربین رو گذاشتیم گفتیم این قسمت رو فقط شروع بکنیم، چون که به نظر ما شروع کردن مهمترین قسمت از همه چیز. ما توی مینیمالشیم شو میخوایم راجع به همون مقوله مینیمالیسم صحبت کنیم، ولی خیلی خودمونی، خیلی متفاوت‌تر از اون چیزی که قبلا توی پادکست ما داشتیم. حتی توی مجله، توی مجله یه ذره فاصله وجود داشت، ولی ما توی این برنامه یوتیوبی میخوایم خیلی نزدیکتر باشیم. هدف ما مشخصه. قبلا برنامه‌های ما رو دیدید، پادکست‌های ما رو شنیدید، مجله ما رو خوندید، پیج ما رو دنبال کردید، میدونید که ما همه چیزی که داریم انجام میدیم، همه صحبتی که داریم درباره مینیمالیسم و سبک زندگی مینیمالیستیه. حالا با رویکردهای مختلف، با نگاه متفاوت‌تر. حالا اینجا میخوایم صمیمی‌تر داستانایی که تا الان داشتیم، مثلا همین شاید تجربه شخصی خودمون، شاید تجربه‌های شماها رو، یکی از مهمترین چیزایی که ما دوست داریم اتفاق بیفته اینه که شماها هم شرکت کنید توی مبحثایی که هست، حالا توی پادکست یا توی مجله یا تو همینجا، مخصوصا اینجا که حالا هدف بحثمون هم هست. با هم دیگه پیش بریم. خیلی کارهای مختلفی میتونیم با هم دیگه بکنیم و این شروع ماجرای مینیمالشیم شد. خب مینیمالیسم چیه؟ فکر کنم از اینجا شروع بکنیم اوکی باشه. همونطوری که همتون میدونید مینیمالیسم یعنی یه زندگی ساده، زندگی بر اساس نیازهای تو، یعنی زندگی که نیازهای تو اونو تشکیل میدن، نیازهای واقعی تو. آره، فقط بحث ساده‌گرایی توی مینیمالیسم یه برداشت اشتباهی که ازش میشه اینه که متاسفانه مردم فکر میکنن که ما وقتی راجع به سادگی حرف میزنیم منظورمون اینه که قناعت کنیم، نمیدونم بدبختی بکشیم یا به بدبختیامون راضی باشیم، قانع باشیم. این اصلا همچین معنی نمیده. ما معتقدیم که ممکنه یک شخصی یه زندگی داشته باشه، یه خونه خیلی خفنی داشته باشه، کلی هم مسائل توش داشته باشه، اینو توجه کنید، کلی هم مسائل توش داشته باشه، ولی اون مسائل مورد نیازش باشن. ما همه چیزی که راجع به مینیمالیسم میخوایم بگیم اینه که نیازامون رو بشناسیم. همین، یعنی بدونیم که آیا اگر من 20 تا لباس دارم یا 20 تا مثلا 20 نوع کفش دارم، آیا اینا رو دارم استفاده میکنم؟ نیاز دارم بهشون؟ بالاخص نیاز دارم بهشون یا نه فقط برای اینکه تخفیفی بوده روش خریدم یا مثلا خوشگل بوده خریدم؟ آره، مد شده خریدم. آره، دلیل اون چیزی که دلیل کاری که داریم میکنیم رو بدونیم. بحث ما توی مینیمالیسم بولترین بحثی که داریم اینه که نیازامون رو بشناسیم و دلیل کارهایی که میکنیم رو بدونیم. همین. اینجوری نیست که بخوایم سادگی رو، قانع بودن و این چیزا رو بخوایم تبلیغ کنیم. نه اصلا. دقیقاً. و حالا این چیزی که نیازامون رو بشناسیم چه کمکی به ما میکنه؟ کمک میکنه که آرامش داشته باشیم. یعنی وقتی تو تکلیفت با خودت مشخصه، وقتی که میدونی چی میخوای، میدونی چرا فلان کارو داری انجام میدی، چرا فلان چیزو میخری، چرا داری اصلا این مدلی زندگی میکنی یا ماکسیمالیست زندگی میکنی، اون وقته که تو تکلیفت با خودت مشخصه و زندگیت راحت پیش میره. میدونی اصلا توی هر لحظه تکلیفت با خودت مشخصه. از خواب پا میشی تکلیفت با خودت مشخصه. چجوری داری سر کار میری تکلیفت با خودت مشخصه. چی میخری، چی میخوری، چی میپوشی. استایل داره زندگی. میدونی؟ آره. اینا همه خیلی مهمه. آره، میدونی داری چیکار میکنی دیگه. یعنی تو ببین، مثلا میخوام بگم که مینیمالیسم یه چیزی شاید بیشتر از خود مینیمالیسم هم باشه. تو تصور کن که گفتم دیگه، ممکن تو یه زندگی خیلی خفنی داشته باشی با کلی وسیله و پول و ثروت و 20 تا ماشین داشته باشی اصلا، ولی گفتم وقتی نیاز داری بهشون و معنی حضورشون توی زندگیت رو میدونی، ارزشی که به زندگیت اضافه کردن رو میدونی، تو بازم یه مینیمالیستی. یعنی اگر من یک چیزی دارم، یه وسیله‌ای دارم، میدونم چرا دارمش. دلیل اینکه یه کتابی توی قفسه این کتابخونه من هست مشخصه برای من. اون کتاب از چشم من پنهون نیست. لیست کتاب گذاشتم توی کتابخونه‌ام، وقتی نگاهشون میکنم میدونم چرا اونجا هستن، اسامیشون رو توی ذهنم هست. یعنی برای من مبهم نیست کتابخونه‌ام. من میدونم که چند تا کتاب دارم، چه کتابایی دارم،
میدونم که کجا قراره کدوم کتاب به دردم بخوره و زمانی که نیاز بهش پیدا میکنم میدونم باید برم سراغ کدومش. راجع به هر چیزی میشه اینو تعمیمش شد. حالا ما راجع به افکار مینیمال داریم صحبت میکنیم، راجع به زندگی مینیمال، زندگی در واقع از بابت وسایلی، یعنی دارایی ها و چیزایی که داریم قرار خیلی صحبت زیادی داشته باشیم. حالا چرا داریم روی این تکلیف خودت با خودت مشخصه تاکید میکنیم؟ چون که دنیای آشفتگیه، به سمت آشفتگی بیشتر هم پیش میره. تو اگه تکلیفت با خودت توی این دنیا مشخص نباشه خواهی چیکار کنی؟ گم میشی توی این آشفته بازار، گم میشی. مینیمالیسم در واقع به نظر من تنها راهیه که میتونه کمک کنه تا تو خودت رو توی این آشفته بازار پیدا کنی، یعنی گم نکنی خودتو، بدونی باید چی کار بکنی، بدونی چجوری زندگی بکنی، بدونی چجوری پولتو سیو کنی، جای درست خرج بکنی، بدونی چی میخوای، از آرزوها دورتر نشی به خاطر یه سری چیزایی که داره بهت تحمیل میشه توسط رسانه‌ها یا هر چیز دیگه‌ای که خیلی راجبش قرار صحبت بکنیم. یعنی خیلی هر کدوم اینا انقدر گسترده است، انقدر دیتیل داره که واقعا اصلا همین دیتیل‌ها باعث شد ما مینیمالیسم شو رو بخوایم راه بندازیم، چون دیدیم واقعا نمیشه. ما چقدر بنویسیم بعد باید صحبت بکنیم، میدونی بعد این صحبت‌ها رو در رو باشه، بعد اتفاق بیفته در لحظه. توی پادکست‌ها مثلا خیلی راجع به شغلایی که داریم توشون فعالیت میکنیم یا مثلا روابطی که داریم یا همین خود بحث مینیمالیسم توی دارایی یا اینا خیلی صحبت کردیم. متوجه شدیم که بحث درباره مینیمالیسم برخلاف اون مفهوم خود اصلی مینیمالیسم که کمینه‌گراییه، متوجه شدیم که خیلی حرفا هست که باید گفته بشه. راهی جز این نداریم، احتمالاً راهی جز مینیمالیسم نداشته باشیم شاید، و اینجا خیلی راحت‌تر میتونیم بحث را بندازیم، صحبت کنیم. توی جای دیگه یه ذره محدوده. آره من جای آزادی عمل بیشتری داریم، خیلی بیشتر میتونیم بحث باز کنیم، بست بدیم و به نتایج قوی تری برسیم. البته خودمونم بیشتر یاد بگیریم. آره قطعا. چون با حرف زدن، با بحث کردن بیشتر آدم یاد میگیره. ما که اینجوریم. آره ما خیلی میشیم با هم صحبت میکنیم اتفاقا و همین باعث میشه که ایده ها به ذهنمون میاد، چیزای جدید یاد میگیریم بین خودمون. حالا شما تصور کنید که حالا این جامعه یه ذره بزرگتر بشه، آدمای بیشتری بشیم، با هم دیگه بیشتر صحبت کنیم و چیزای جدیدی رو یاد بگیریم. پس برای ما خیلی ارزشمنده که شما هم توی بحثای ما شرکت کنید، راجع به چیزایی که ما صحبت می‌کنیم نظرتون رو بگید، تجربه‌ای اگه دارید تجربه‌هاتون رو بنویسید برامون اینجا و این سطح آگاهی راجع به مینیمالیسم رو یه جورایی با هم دیگه کمک کنیم که بالاتر ببریم، چون خیلی گسترده است. واقعا ما توی این سالا فهمیدیم که هر چی بیشتر راجبش فکر میکنی بیشتر متوجه میشی که ما نیازمند اصلا زندگی مینیمالیستی هستیم. درسته یا نه؟ درسته. کاملا درسته. با توجه به اینکه دنیا داره به سمت عجیب غریبی پیش میره، به سمت هایی که باعث میشه که ما هر چقدر که پیش میره استرابمون بیشتر میشه، استرسامون بیشتر میشه، زندگی همون سخت‌تر میشه که راحت تر نمیشه. برای همین کلیدش مینیمالیسمه. ما خیلی راجعش حرف زدیم که آیا داریم راه همون رو درست پیش میریم، نکنه اشتباه کنیم، نکنه یه چیزی رو بخوایم گسترشش بدیم که به درد آدم‌ها نخوره، چون نکته مهم برامون همینه که به درد هممون بخوره. راجبش خیلی بحث کردیم و به این نتیجه رسیدیم نه، این راه درستی، واقعا راه درستیه، نجات دهنده است، خودمون نجات داده، میتونه بقیه هم نجات. خب بحثو خیلی طولانیش نمی کنیم، این اولین برنامه‌مونه توی مینیمال شیشو و مطمئنیم که برنامه‌های خیلی زیادی رو قرار با هم دیگه داشته باشیم، کلی با هم قرار صحبت کنیم. من خیلی امیدوارم که میتونیم خیلی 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 آگاهیمون رو از این طریق ببریم بالا، هممون با هم دیگه. امیدواریم که راه سرراستری رو بتونیم برای هم دیگه به وجود بیاریم، کمک حال هم دیگه باشیم، کنار هم دیگه باشیم و با قدرت بتونیم یه مسیر مینیمالیستی جذاب برای خودمون درست کنیم. خیلی خوشحالیم که تا اینجا با ما بودید. مرسی که هستید. با ما در ارتباط باشید توی همه شبکه‌های مجازی، سایتمون، برامون کامنت بذارید، بهمون ایمیل بدید، هر چی که دلتون میخواد از تجربیاتتون بگید. خیلی خوشحالمون میکنید. دمتون گرم. زندگی بر اساس هر چیزی که نیاز داری.
یعنی هر چیزی که نیاز توره هر چیزی که نیاز توره